حاصل آخرین درگیری قلب و مغز من یه اشتباه خوب بود. من تو این جنگ رشد کردم، جنگی که واسه من انگیزه شروع بود. زیر دستم یه شعر نثرگونه بود، بالای سرم ترک‌های سقف خونه بود. من از نوع نگاهم حرف زدم با تو، بقیه‌اش مهارت بازی با حروف بود. من حرفامو زندگی کردم، زندگیمو نوشتم، منقدر عجیبه فقط بهش میخندم. من یه دنیا میسازم، واسه دیدن ششاتو میبندم. چشامو میبندم، چشامو میبندم. فقط پاک باش، خالص ناب، بزرگ مثل فکرات قبل خواب. قلمت میچرخه اگه سفید باشی و صاف. این آغاز ماجرا بود، آغاز ماجرامون. اونا رو پولاشون به هم نزدیک کرد، ما رو باورامون. من از بد به وجودم، تنها چیزی که فهمیدم این صدا بود. من احساسم و بیمرز، تو اشکات انعکاسم و دیدم. منو اشتباه کن، من بوی خوب کودکی تو میدم. و من اشتباه کردم، اشتباه کردم، یه اشتباه خوب. شروع رشد ما همینجاست، یه درگیری تو عمق فکرامو. تو دریایی و من قطره، تو یه کوهی و من صخره. اصلا تو خوبی من بد، من اونم که دنیا رو نمیفهمه. تو این دنیایی که یکی پادشاهه و اون یکی برده. من واسه یه دلم زنده، اونم خوشحاله از کاری که کرده. منم و یه آسمون صاف شده سقف واسه خونه هام. منم و یه قلم و ورق و دستای پشت پرده. منم اون پسرک خام، پسر ناخلف بابام. واسم من مهم نیست امروز جمعه است یا سه شنبه. گور بابای غم، من میرسم به چیزی که لایقم. شاید توی زندگیمم له شدم ولی تموم میشه با خنده. منم و صدای من، این صدامه که میمونه جای من. من که رفتنیم و بعد رفتنم معلوم میشه کی حقه. منم و زمین صاف، را میرم و میچرخه آروم زیر پام. زندگی سخته ولی ببین که خوشحالم من. با این رخ بی‌نقاب، با این زبون سرخ و سر سبز میگم باز که یه یاغیم ولی ببین که خوشحالم من. فکرشم نمی کردم که یه روزی روزگاری بعدن زل بزنم تو چش مشکلاتم و بهشون بگم که خوشبختم. آخ که تو یه احمق، خوشحالی از روزای سختم. وقتی خوشیمو میبینی گر میگیری و من تو قدم بعدم. منم و این تن بیگناه، مینویسم زیر نور ماه. پشیمونم نشدم هیچ وقت از کارایی که کردم. منم و این کله خراب، منم و این لیوان شراب. منم و این حرفایی که بیرون میزنه قلبم. فقط با یه لبخند میشه خیلی مشکلاتو حل کرد. اگه آدمایی مثل تو نباشن که نمک بپاشن روی زخمم. بگو کدوم بره در خونه است، فرقش چیه نمیدونم. وقتی قصه به ته برسه منم اون کلاغ بیخونم. منم و زمین صاف، را میرم و میچرخه آروم زیر پام. زندگی سخته ولی ببین که خوشحالم من. با این رخ بی‌نقاب، با این زبون سرخ و سر سبز میگم باز که یه یاغیم ولی ببین که خوشحالم من. همه با هم غریبن، فقط چشا رو بستن و چریدن. آدم ها از کنار هم رد شدن ولی حتی همدیگر رو ندیدن. به هم میگن عزیزم ولی شاید فقط از رو غریزه است. اونا فقط میخوان رو هم بخوابن تا اینکه بفهمن ماده و نری هست. منم بین دروغ و کلک، منم مثل چرخ و فلک. مثل رفیقای شبیه آدمم دور خودم چرخیدم. منم تو این بوم پر رنگ، منم تو این صلح مثل جنگ. تو این زندگی مثل مرگ به دنبال حقیقت. بعد از این شهر پر دود، بعد از این گنبد کبود، شاید یه جفت بال بهم بدن و یه جایی واسه پریدن. داداشا و خواهرای من یعنی همین آدمای بد. زندگیمو کشتن ولی
منم و زمین صاف را میرم و میچرخه آروم زیر پام. زندگی سخته ولی ببین که خوشحالم من، با این رخ بی‌نقاب، با این زبون سرخ و سر سبز میگم باز که یه یاغیم، ولی ببین که خوشحالم من. سرخ و سر سبز میگم باز که یه یاغیم، ولی ببین که خوشحالم. از بچگی بهم گفتن بزرگ میشی یادت میره، من کوچیک شدم و یادم موند و این یادم داد که واقعیت همیشه خلاف گفته هاشون خواهد بود. نقطه. این آهنگ حالت روحی الان منه، نه خوشگله نه زشت نه عام پسند، نه واسه مهمونی خوبه نه توی ماشین وسط یه جاده پر از منظره قشنگ، نه خوبه نه بد نه درسته نه غلط، نه سیاه نه سفید، خاکستریه. این یعنی رنگ واقعیت، واقعیتی که میگه کل زندگی بازیه. رویاهات میکشنت جلو، خاطراتت میکشنت عقب، چی میمونه ازت؟ یه چیزی میشی به عمق افکارت و به طول زندگی. ولی این مهمه کی رفتنی، کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرز، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. ولی این مهمه کی رفتنی، کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرز، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. فقط با چند خط شعر خوندنی. زندگی یه مجموعه منظم از بی نظمی هاست، یه مجموعه معقول از بی عقلی ها، له شده زیر پای عرف اجتماع. خوب ولی اشتباه، من ترکش کل جنگ ها تو شونمه، من لای همین آهنگ ها خونمه. من شعر نمیگم من شعر میشم، این موسیقی واسه من عین بودنه. شما چی؟ شما که مام میهن و مالیدی زیر بغلت که بو نگیری، شما که خوبها رو بد کردی، ما اون مرزهای پیچیده و در همه مغز تو رو رد کردی. هی این یعنی له شدن کلیشه ها نوبتی، این یعنی وطن ولی آدمای غربتی، این یعنی موسیقی مدرن تو جامعه خشک سنتی. منو میبینی جلوی پا هیچ رد پایی نیست، تو استراب دستهای پر آرامش دستهای خالی نیست. از این زمین نفرین شده تا آسمون بکر راهی نیست. منو میبینی حتی افتخار میکنم به اشتباهام، هرچند کل گذشتم و حالم و آیندم و له شده دیدم زیر پاهات. ولی این مهمه کی رفتنی، کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرز، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. ولی این مهمه کی رفتنی، کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرز، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. فقط با چند خط شعر خوندنی.
منم موسیقی متن لحظه ها، تگ زندگیت یه فیلم بر اساس واقعیته. با دلت به هم گوش کن، زندگی تپش وسط سینته. نه غریبم نه سر کرده، من عیناً تکرار میشم بازم اگه زمان برگرده. منم موسیقی متن لحظه ها، تگ زندگیت یه فیلم بر اساس واقعیته. با دلت به هم گوش کن، زندگی تپش وسط سینته. نه غریبم نه سر کرده، من عیناً تکرار میشم بازم اگه زمان برگرده. نه پشیمونم نه شرمنده، منم هزیون یه دنیای تب کرده. من دنیامو خودم آفریدم، زمانشم طول میکشه تا آخرین در. من یعنی اولین تولد تا آخرین مرگ، من یعنی اولین جوونه تا آخرین برگ. اونی که مغز هست وسط کلش، میبینه منو وقتی صفحه برگشته. اونی که مغز هست وسط کلش، میبینه منو وقتی صفحه برگشت. اونم که بی مغزه بگو بهش که پیدا میکنه توی عمق فکر بچهش. بذار راکت بمونن، بذار به هم پشت کنن. من انتخاب کردم که در بکشم و رشد کنم، حتی تو زمستون مثل سرف سبز و تازه. زندگی تو شهر گخ من ماهی، انداختنم زندان که بکشنم پایین. همه میگفتم باید ساخت، داره باید ساخت از من و زندگی فیلم. اینا رو گفتم که بدونی تو رستمی توی شاهنامه خالی. ما با هم فرق داری، من یاقیم و تو یه نون به نرخ روز خور جا کشی مثل بقیه. من اندیشم توی مرد، من زندگیم تو هر لحظهش هم مسیر بوده هم مقصد. خوش به حال اون که با هم موند و درکم کرد، وای به حال اون که دوگ بود ترسید از تغییر و ترکم کرد. من امشب میخوابم 10 سال قبل، صبح پا میشم و مینویسم ضد تو که باز تولید میکنی همون فرهنگ تخمی رو که من قربانیشم. نه محدودم به زمان و مکان، حل میشم وسط حماقت عوام. تو خوشحالی از اینکه یه روز میمیرم، در حالی که هر روز تولدم توی مغز آدما. مخ تو ریشه است، من یه ایدم جوونه میزنم توت. باورم کن کافیه بری تو فکر تو سکوت تا ساختشم از نو. میخوای صفحه بشم بچرخم یا رنگ بشم، نقش ببندم روی دیوار. انگشت اشارم رو کلته چون ریشه یه مشکل اینجاست. من ساکن همین ریشم، از اینجا نمیرم هیچ وقت. به من میگن هیپ هاپ. تو این اتاقی یا این اتاق تو ذهن من اشتباه کردم ولی کسی نکرده این اشتباهو مثل من. روزا سکوت کردم که بشنوم صدای شهر رو، شبا سکوت کرد شهر که بشنوه صدای من رو. یک صدای زنده تر، حالا این منم، چیزی که هستم.
جدا از من نیست نوشتن و خوندنم. اتفاقا یادم نمیاد که شب بود یا که صبح بود، دلم پر بود، یادم نیست حالم چطور بود. پای چشم سیاه به رنگ نصف شب، تو دلم آفتاب سر ظهر بود. سرم با این بود خطرم، خودکارم هم بازین بود. صدای یه آدمی رو میشنیدم ولی برگشتم و دیدم کسی پشتم نیست. لعنت کسی نیست، تو توهمی، هرچند که توهمم خیلی چیز بدی نیست. با سلام کرد، من یکم جا خوردم، مغزم دستور داد به پلکم. پس چشام وا شد، بعد برگشتم رو به خیابون، با هم سر و شل شد. ترس تو چشام بود، جرأت تو دستم که یکی گفت تو تویی که زمین و زمون و همش فوش میدی، با این موزیک عجیب و غریبت خوش میشی و تازه میگی این ویژگیت عیب نیست. عمر تو جوونی تو پاش دادی حیف نیست. گفتم تو کی هستی، با من چی کار داری؟ گفت عجله نکن از هم سوال زیاد داری. تو از اونایی که فکر میکنن کوه کندن. من گفتم کجاشو دیدی تازه شروع کردن. گفت خیلی ها مثل تو شروع کردن باختن. گفتم هدف داشتم اونا آرزو کردن. گفتم تو چی هستی که با این کلمات باریتم تند قلبم با مخم میرقصی. گفت من توی پشت تصویرتم. گفتم دروغه از دید من تو وجود نداری، من توی تنهاییم به تو معنی میدم. گفت من یه صدام فقط که جای التماس بهت اعتراض کردم. گفت دروغ تو اینم من نه، منم لبخند زدم یه نگاش کردم. سری دویدم و برگشتم تو اتاقم، دل خوش بودم تو حبابم. گفتم احتمالا ناراحت شد و ترکم کرد ولی اشتباه کردم. اومد نشست جلوم و یه نگاه کج کرد، صداشو صاف کرد و ابروهاشو خم. گفتم فکر کردم رفتی و رفتم. گفت با این فکرت باید به شعورت شک کرد. گفتم من پیش میرم واسم راه پس نیست. گفت این همه بلا اومده سر زندگی بس نی. یه چند دقیقه بهم گوش بده حرفام واسط بد نی. تو ته تهش یه سرگرمی واسه این ملت با فکر سنتی. تو کشورت که یه مجرم غرب زده بودی این ور آبم یه کل سیاه غربتی. تو اشتباه کردی. گفتم مثلا حق با شماست، ممکنه بگی دیوونم اما ببین من نمیدونم تو این اتاقی یا این اتاق تو ذهن من اشتباه کردم ولی کسی نکرده این اشتباهو مثل من. روزا سکوت کردم که بشنوم صدای شهر رو، شبا سکوت کرد شهر که بشنوه صدای من رو. یک صدای زنده تر، حالا این منم، چیزی که هستم جدا از من نیست نوشتن و خوندنم. میدونم بیمارگونه است ولی خالص، ولی جالب. بعضی وقتا یه کسی رو میسازم تو خودم که خودم رو بکشم به چالش. من از این جنگ معنی میگیرم، من از این فرهنگ میام. کودکیم تو عمق فکرم فریاد میکشه جنگ میخوام. من از اون زخمیام که دلمو خوش میکنم به سختیام. واسه یه قصه نخوردن کنج اون قفس ارزش ساختم از بدبختیام. این دفعه نوبت تو بود، بیا به جنگی مگه بعدت نمیاد. فقط از من دلگیر نشو، تنهام نذار، برگرد بیا برگرد ببین برگرد. من یه کسی رو میخوام باهاش به جنگم، تو میتونی اونی باشی که این بیماری رو درک کرد. برگرد ببین برگرد. من یه کسی رو میخوام باهاش به جنگم، تو میتونی اونی باشی که این بیماری رو درک کرد. من با جنگ زندم، تو امیدوار به صلح، تو امیدوار به من امیدوار به تو. بگو چی میمونه تش، بگو باقی شو، بگو فریاد بزن خالی شو. بگو شاید همین شروع بحثی باشه بینمون. شروع کن بازی تو، ببینین خود منم، زاده شهر هرت، زاده اشتباه. اینم خوب میدونم که آب رود بر میگرده یه روز، ولی این ماهی مرد. تو ساخته ی مغز من ساخته ی مغز جامعه‌ام. همه تغییر شکل میخوام اما من تغییر فکر میخواهم. برگردی ببین برگرد. من یه کسی رو میخوام باهاش به جنگم، تو میتونی اونی
باشی که این بیماری رو درک کرد. برگرد ببین برگرد، من یه کسی رو میخوام باهاش بجنگم. تو میتونی اونی باشی که این بیماری رو درک کرد. برگرد ببین برگرد، من یه کسی رو میخوام باهاش بجنگم. تو میتونی اونی باشی که این بیماری رو درک کرد. خیلی آره. نگرد جیبامو نگرد، اون چیزی که تو دنبالشی تو مخ منه، جای دیگه نیست. یه نگاست که نقش میبنده تو چشام، یه تصویری که نمیشه کشید، یه حرفی که نمیشه زد، نه که نشه زد، نمیشه شنید، شنفتنی نیست، باید حسش کرد. همین بهترین وقتشم همین الانه که پیشمی، مثل حرفام آشنا ولی عجیب، ساده است ولی عمیق، مثل غم تنها کلیشه زندگی من، یه غم تکراری تلخ. گفتم باهاش بخونم شاید همو بشناسیم یکم. من یه فکرم نه فقط یه خواننده، فرزند امروزم از جنس آینده. تو نمیخواد مشکلو بگی، من خود اون مشکل لعنتیم که دهن وا کرده. من نه قهرمانتم نه صداتم، نه تشنه عشقهای روی گونه هاتم. به دنیای من بیا، من اون سیبیم که تو هنوز گاز نزدی آدم. ببین چشماتو ببند یه لحظه، میبینی من اینجام، تو منو ساختی تو مغزت، واسه تغییر، واسه افتادن یه اتفاق، یه شک، یه تردید. میبینی من دقیقاً همون جاییم که توش باید جنگی، جایی که راه هست ولی باز نیست، جایی که تو جنگ خودت با خودتو باختی. تو جنس کیو میفروشی توی ویترینی که ساختی؟ تو چی هستی؟ چی میخوای؟ چی میگی؟ این مهم تو دنیا رو چی دیدی؟ اگه از سر بیرونم کردن، اگه خوش شدم کندنم سپردنم به باد. تو منو به خاطر تفاوتم درک کن، جای این که منو واسه شباهتم بخواد. من یه فکرم نه فقط یه خواننده، فرزند امروزم از جنس آینده. تو نمیخواد مشکلو بگی، من خود اون مشکل لعنتیم که دهن وا کرده. من نه قهرمانتم نه صداتم، نه تشنه عشقهای روی گونه هاتم. به دنیای من بیا، من اون سیبیم که تو هنوز گاز نزدی آدم. بارون شدم دونه دونه ریختم، چتر خریدی منو پس زدی، هرچند سوختم ولی ساختم. من از اون شکلا میخواستم که توی آسمون آبی شهر من ابرا میساختن. هنوزم میخوام صدام بزن هر وقت باشه میام، قرارمونم اینجا توی عمق فاجعه، توی مغزت دقیقا همون ساعتی که شب میزنه تو سر ماه که نتابه ولی میتابه اون جوری که میخواد. چیه چته؟ چرا اینجوری نگاه میکنی ها؟ جای این که فکر کنی کیم، گوش بده چی میگم بهت. تا حالا از خودت پرسیدی من مخالف چیم ها؟ من مخالف یه فکرم، یه فکر که به زندگی تو میده شکل، یه فکری که نوع نگاه تو رو به دنیا میسازه، بهت حق میده تحمیلش بکنی بهم. نه قهرمانتم نه صداتم، نه تشنه عشقهای روی گونه هاتم. به دنیای من بیا، من اون سیبیم که تو هنوز گاز نزدی آدم. من اون سیبیم که تو هنوز گاز نزدی آدم. من اون سیبیم که تو هنوز گاز نزدی آدم.
هنوز گاز نزدی آدم. مغزم و سوراخ کن توش جرقه اوله دنیای خوبه. من که یه ورق مچاله شدم که ارزشم شده دست خطی که رومه. من خیلی وقته نوشتم اسمم رو بخار شیشه ی قلبت. پس هستم تا وقتی که بیرونت سرده و توت گرمه. منو پاکم نکن این یه خواهش نیست این یه هشداره. دیگه گلم از قدرت احمقا نیست از سکوت مغزای هوشیاره. هرچند منو جامعه تردم کرد ولی بیرونم سرده و قلبم گرد. هنوز با جای لگدای قانون توی شکم شهر همدردم. منو میفهمی یا نه؟ نگو نمیفهمی چون ساده است. اون خیابونا حرفشو گفت با منم روی دیوارای شهرم آگهی کردم به یه اتفاق خوب نیازمندیم واسه افتادن واسه رخ دادن. صداتو ول کن کی میخونه بام به یه اتفاق خوب نیازمندیم واسه افتادن واسه رخ دادن. صداتو ول کن کی میخونه بام به یه اتفاق خوب نیازمندیم واسه افتادن واسه رخ دادن. توی دنیای من نخواستن نتوانستن توی دنیای تو چی؟ واسه من زندگی بدون تغییر خود باختنه. توی دنیای تو چی؟ این زندگی مرده است حاصلش همین توی افسرده است. من یه لبم رو صورت چک خوردت دریاب وقت نیست. اگه آسمون آبی میخوای هوشیاری و بیخوابی میخوای کلن که تو زندگی جایی میخوای واسه قافیه‌شم همراهی میخوای. این اتفاق خوب افتادنیه بندازش لعنتی که من و تو بدجوری نسخه تغییریم. چرا هنو پی تقدیری؟ صداتو ول کن کی میخونه بام به یه اتفاق خوب نیازمندیم واسه افتادن واسه رخ دادن. صداتو ول کن کی میخونه بام به یه اتفاق خوب نیازمندیم واسه افتادن واسه رخ دادن. به یه اتفاق خوب نیازمندیم واسه افتادن. کی میخونه بام واسه رخ دادن. صداتو ول کن کی میخونه بام به یه اتفاق خوب نیازمندیم واسه افتادن واسه رخ دادن. صداتو ول کن کی میخونه بام به یه اتفاق خوب نیازمندیم واسه افتادن واسه رخ دادن. صداتو ول کن کی میخونه بام به یه اتفاق خوب نیازمندیم واسه افتادن واسه رخ دادن.
بی حرکت، بیمار، از همه خسته و بیزار، توی برزخ 20 تا 30 سال افسردگی، بی حال، اون دنیا به این دنیا، از اینجا به یه دنیای گهتر، فقط سلولم میشه بزرگتر، پژمردگی شل و شلتر افتاده روی خاک، به نسیمی علای در میاد تو، خوشبو نمناک، گیر کرده تو مرداب، ولی دنبال ساختن جریان، ولی دنبال خسخس سینم تو نقطه اوج یه فریاد، شیرین ولی دردناک، خیلی مشکله، بیا بیرون از اون دنیای خوشگلت، این دفعه فکتو خورد میکنم اگه بدی فردای خوبی رو مژده به من، از این انتظار، از این انتظار افتضاح، از این آدمای تو خالی پر سر و صدا، حالم به هم میخون، من یه کبودیم رو گونه واقعیت، از این که باشم روشنگر عصر جاهلیت، از سیستم کل دنیا، حکومت ها، لفظ حاکمیت، حالم به هم میخوره، از این غمی که تو خونه است، از این که میدونم این حرفا بیهوده است، از این عکسای بچه با حالا با یه سیگار و یه نگاه به دوردست، حالم به هم میخوره، رفتم و میرم باز، هرچند خسته و داغون شده پا، هرچند از این دویدن ابدی تو این جاده بی فرجام، حالم به هم میخوره، حالم به هم میخوره، حالم به هم میخوره، حالم به هم میخوره، رفتم و میرم باز، هرچند خسته و داغون شده پا، هرچند از این دویدن ابدی تو این جاده بی فرجام، حالم به هم میخوره، حالم به هم میخوره، ببین حالم به هم میخوره، 5 تا حواس حامی من شدن 5 گنج نظامی من، مقصر کیه؟ حکومت لابی یا خامی من؟ مهم این نیست، مهم ریشه است، واسه تو مهم بلیت تو گیشه است، واسه تو مهم تجارت بیشتر، من دلم خوشه به پیلم، به این که به زودی پروانه میشم، به دود جمع شده پشت ششام، به خودگونه بودن، به من کنج اتاق، تو پی مدی، من رو کاغذ پی اندیشم، نیست اثری از رشد، زندگی رنگ پریده است، تفسیر دنیا از نگاه من فقط کلمه است، دوره افول بشریت، دوره رنج، دوره زجر، مقصد ثریا، بنیان کج، و من حاصله خودکشی تو دنیای دیگم، شد قصه غذام تو این توهم با شکوه به اسم دنیا، مخدر حواس، احمق منم که فکر میکنم هنوز مسکن دواست، نه فقط سرم میکنه از هر چیزی که به چشم میخوره، لعنتی حالم به هم میخوره، در نیمه بازه من نیمه جون، همین چند دقیقه قبل یه نسیمی از بالا منو به سمت خودش میکشون، قدم به قدم میرسم به مار پیچ پله ها، تو فکر یه سقوط، تو فکر یه انتقام، رفتم و میرم باز، هرچند خسته و داغون شده پا، هرچند از این دویدن ابدی تو این جاده بی فرجام، حالم به هم میخوره، حالم به هم میخوره، حالم به هم میخوره، حالم به هم میخوره، رفتم و میرم باز، هرچند خسته و داغون شده پا، هرچند از این دویدن ابدی تو این جاده بی فرجام، حالم به هم میخوره، حالم به هم میخوره، ببین حالم به هم میخوره.
لبم زمین صدا میزنتم، آروم در گوشم میگه بپرم، بالا سرم آسمون، زیر پاهام یه ساختمون، 3 طبقه است، 2 به شک توی برزخ، بین خوب و بد، بین خواب و بیداری، بین توهم و واقعیت، بین درست و غلط. با دنیا غریبم، نمیدونم قضیه چیه، قدرت وایسادن یا جرأت پریدن. واسه من زندگی یه چرخ است، یا باهاش میچرخی یا خودتو جدا میکنی ازش. تو تش میشی من که فاصلت با مرگت میشه یه فشار رو پنجت. میپرم میرسم به طبقه سوم که یه خونه است که توش یه خونواده وقت میگذرونن. بابای خونه روی مبل با یه لیوان چای جلوش، با یه زیرپوش آبی بدرنگ تنش، از زیر قاب عینکش روزنامه ی عصر رو میخونه. جلوش تو تلویزیون یه اتو کشیده یه احمق دروغ میبافه واسه مردم بدبخت. مامان خونه کجاست؟ اون ور فکرش مشغول بد. اینو من از حرکت بی صدای لباش میفهمم، توی زندگیش فقط بوده نگران بچهش. اون ور توی اتاق پشت یه میز با یه هدفون تو گوش، از آزادی مینویسه واسه تغییر مسیر مردمی که ژنتیکی دیکتاتورن. همه دنبال جنجالن، اون دنبال یه جرقه است، دنبال کشف راز زیر بالهای یه پرنده است. اونا منو یه لحظه دیدن، هل شدن سری دویدن به سمتم. من رد شدم، اونا به من دیر رسیدن، به من دیر رسیدن، به من دیر رسیدن. رد شدم رفتم از اونا که پی جنجالن، از این زندگی سقوط کردن، سقوط کردی، سقوط کردم، سقوط کرد. رد شدم رفتم از اونا که پی جنجالن، از این زندگی سقوط کردن، سقوط کردی، سقوط کردم، سقوط کرد. منو جاذبه میکشید پایین، یا شاید دافعه هل میداد، نمیدونم. هرچی که بود سرعتم بیشتر شد، رسیدم به یه اتاق پر دود، پر سکوت. یه جوون حل شده لای صدا، لای حروف، تحت نظر، تحت شنود، ولی محکم و مغرور. رفیقاشونو ترک کردن، با دشمناشم نه دلیلی واسه صلح داره، نه چیزی واسه جنگ کردن. من تو هوا معلق بودم، یهو دید منو دوید به سمتم. از حال و روزش بیشتر نمیگم، کلا بعضیا قرار نیست بفهمن، پس چه فایده گفتن؟ بعضی وقتا باید رد شد و رفت، مثل من که رد شدم رفتم از اونا که پی جنجالن، از این زندگی سقوط کردن، سقوط کردی، سقوط کردم، سقوط کرد. رد شدم رفتم از اونا که پی جنجالن، از این زندگی سقوط کردن، سقوط کردی، سقوط کردم، سقوط کرد. طبقه اول یه دیوونه است، ناامیدی حاکم خونه است، جلو آینه وایساده و با خودش حرف میزنه. چی میگه نمیدونم، فقط تون پلک میزنه و انگار میگه حالش به هم میخوره از این زندگی چرت. در خونه نیمه بازه، الان پا شده و داره میره سمتش. هی تو فکر سقوطه، تو فکر انتقامه. از کی؟ از تو، از خودش، از من، از همه آدمای این شهر که همو نمیفهمن، جلوشو نمیگیرن، چون این یه جنجال جدیده. همین الان کلیشون این پایین وایسادن، از من فیلم میگیرن، منتظرن ببینن که من چجوری و کی میمیرم. رد شدم رفتم از اونا که پی جنجالن، از این زندگی سقوط کردن، سقوط کردی، سقوط کردم، سقوط کرد. رد شدم رفتم از اونا که پی جنجالن، از این زندگی سقوط کردن، سقوط کردی، سقوط کردم، سقوط کرد. رد شدم رفتم از اونا که پی جنجالن، از این زندگی سقوط کردن، سقوط کردی، سقوط کردم، سقوط کرد. رد شدم رفتم از اونا که پی جنجالن، از این زندگی سقوط کردن، سقوط کردی، سقوط کردم، سقوط کرد.
از این صدا تا گوش تو شاید فاصله این نیست، ولی پر از اتفاقه، پر از اتفاق بعد یه اشتباه خوب. چه خوب اشتباه کردم من، چه خوب بود حس اولم که گفت لباتو واکن، دنیا رو محکم صدا کن. زنده باد اشتباه خوب من، کردنی ترین اشتباه زندگیم. بعدش انتظار واسه اتفاق روز بعد. تو کوچه پس کوچه های شعرم، تو طول روز تو عرض شب من به دنبال سه بخشم که آیه اولش کلاهی رو سرش نباشه، رای دومش منو وصل کنه به بخش سومش. من زنده میشم حتی با حضور ناقصش. تو یه لکه نور نشونم بده تا من دنیا بسازم از انفجار و تابشش. وقت اینه که بگم که اشتباه کردم. زنده باد اشتباه خوب من، کردنی ترین اشتباه زندگیم. اشتباه خوب من. وقت اینه که بگم که اشتباه کردم. زنده باد اشتباه خوب من، کردنی ترین اشتباه زندگیم. اشتباه خوب من. درود به تو که با اون ذهن بازت دنبال یه راه جدیدی واسه بیان اعتراضت. تو بهترین تکرار اشتباه خوب منی، تو بهترین اتفاق هر روز منی که آفتابش یه لکه نور بوده، شامگاهش پر از اشتباه خوب بوده. یه اشتباه خوب کردم که صدای شعرم با ریتم قلبم جور بوده. من وقتی دیدم یه سیب افتاده زمین، دافعه آسمون رو کشف کردم، نه جاذبه زمین. من و تو شکل همیم ولی هم فکر هم نه. قلم مثل یه شکاره و من فکر حملم، پس بذار اشتباه کنم ولی از اشتباه هم ساده نگذر. این داستان زندگیمه، کلی حرف خواب توش، گوش بده هرچند دیگه وقتش نیست. وقت اینه که بگی که اشتباه کردی. زنده باد اشتباه خوب تو، کردنی ترین اشتباه زندگیت. اشتباه خوب تو. وقت اینه که بگی که اشتباه کردی. زنده باد اشتباه خوب تو، کردنی ترین اشتباه زندگیت. اشتباه خوب تو. وقت اینه که بگم که اشتباه کردم. زنده باد اشتباه خوب من، کردنی ترین اشتباه زندگیم. اشتباه خوب من. وقت اینه که بگی که اشتباه کردی. زنده باد اشتباه خوب تو، کردنی ترین اشتباه زندگیت. اشتباه خوب تو. حاصل آخرین درگیری قلب و مغز من یه اشتباه